سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم درباره غذاهای کلیدی که تأثیر بسزایی در کاهش پروستات دارند براتون معرفی می‌کنیم و همینطور نقش رژیم غذایی سالم در کاهش پروستات براتون توضیح خواهیم داد. باید گفت که رژیم غذایی در چند سال اخیر به طرز چشمگیری تغییر کرده. به عنوان مثال مبتلایان گیاهخواران به پروستات تقریبا نصف میزان کسانی است که از پروتئین حیوانی در رژیم غذایی خودشون استفاده میکنند. همینطور دانه‌های سویا و محصولات گوجه فرنگی محافظت کننده عالی میباشند. به همین دلیل تأثیرات سبک زندگی امروزی میتونه تأثیر بسزایی بر جلوگیری از سرطان پروستات بکنه. همچنین در سایر فرهنگ‌ها مشکل پروستات در بین مردان به عنوان یک نگرانی محسوب نمیشه. به ویژه در قشر ژاپنی‌ها میزان بروز سرطان به میزان قابل توجهی در مردان ژاپنی پایین می باشه و این به علت رژیم غذایی و میزان بالایی استفاده از غذاهایی همچون سویا، سوپ و غذاهای کم چربی می باشد. به عنوان مثال استفاده بیشتر از فیبر در رژیم غذایی نشان داده که مقدار تستوسترون و استروژن رو دفع میکنه. همچنین استفاده بیشتر از لوبیا، عدس، نخود و میوه‌های خشک همگی منابع غنی از فیبر هستند. در واقع می توانید با مصرف غذاهای زیر 20% از رشد پروستات جلوگیری کرده و همچنین استرس خودتون رو هم مدیریت کنید. در ادامه این مواد غذایی رو بررسی میکنیم. به گفته کارشناسان خوردن یک فنجان سیب زمینی شیرین در هفته میتونه خطر ابتلا به سرطان ریه، پوست و پروستات رو کاهش بده. سیب زمینی شیرین و هویج دارای 4250 میلی گرم بتا کاروتئینه که این مواد برای کمک به بدن شما برای جذب تمام لیکوپین موجود در گوجه فرنگی کافی است و در این حال احتمال ابتلا به سرطان پروستات رو تا 32% کاهش میده. جدای از همه اینها، افزودن سیب زمینی شیرین به رژیم غذایی روزانه میتونه نیاز بدن شما به ویتامین ها و مواد معدنی رو برطرف کنه که به بهبود بینایی، مدیریت فشار خون، سطح قند خون و کاهش خطر سکته هم کمک میکنه. مواد بعدی سلنیومه. سلنیوم یک ماده معدنی کمیابه، به این معنی که بدن شما فقط به مقدار کمی نیاز داره. این ماده معدنی در طیف وسیع از غذاها از جمله غذاهای اصلی روزمره مانند گوشت، تخم مرغ و نون یافت میشه. به عنوان یک ماده معدنی ضروری تامین نیاز روزانه سلنیوم خودتون رو میتونید از منابع غذایی تامین کنید. به طور متوسط شما باید 55 میکروگرم در روز از سلنیوم مصرف کنید تا از کمبود اون در بدن خودتون جلوگیری کنید. همینطور اسمودی ها یا جایگزینی های آرد سفید در محصولات پخته شده مثل بلغور جو دوسر منبع عالی سلنیوم است. یک فنجان بلغور جو دوسر حاوی 10 میکروگرم سلنیومه و در حالی که جو دوسر خام تا 23 میکروگرم سلنیوم داره. طبق یک مطالعه مردانی که به مدت 41 سال مکمل سلنیوم مصرف می‌کردند 63% کمتر از افرادی که دارو مصرف می‌کردند در معرض خطر مرگ ناشی از سرطان پروستات بودند. همینطور محققان کانادایی دریافتند که رژیم غذایی سرشار از فیبر محلول میتونه سطح PSA یا سطح هورمون آنتیژن در پروستات رو کاهش بده. در واقع مصرف گندم کامل و لوبیا که هر دو حاوی سلنیوم و مقدار زیادی فیبر هستند به این امر کمک شایانی میکنه. همینطور مصرف روغن جوانه گندم به مردانی که دچار بزرگی پروستات هستند کمک شایانی میکنه. در یک تحقیقات سرطان که در مرکز تحقیقاتی سرطان شناسی فرد هاچینسون انجام شد، خطر ابتلا به سرطان پروستات در مردانی که مکمل‌های ویتامین ای و روغن جوانه گندم رو با هم مصرف می‌کردند نشان داد که آنها 45% کمتر به سرطان پروستات مبتلا می‌شدند. همینطور این روغن رو باید با آنتی اکسیدان‌های فراوان با ویتامین ای مخلوط کنید تا از فاسد شدن آن جلوگیری بکنه. روغن جوانه گندم پرس سرد دارای رنگ نارنجی است
و مقدار مصرف اون یک قاشق چایخوری با یک لیوان آب به همراه لیمو ترش می باشد. همینطور ویتامین C به دلیل خواص آنتی اکسیدانی و ضد سرطانی که داره برای سلامت کل بدن و پیشگیری سرطان پروستات ضروری می باشه. همینطور هندوانه به دلیل قرمز بودنش دارای لیکوپین زیادی می باشه که یک ماده شیمیایی گیاهیه که خطر ابتلا به سرطان پروستات رو تا 40% کاهش میده. یک برش 1 اینچی هندوانه به اندازه 4 گوجه فرنگی لیکوپین می باشد. همچنین محققان رابطه بین چربی های سالم و مصرف گوشت قرمز رو بررسی کردند و به این نتیجه رسیدند که چربی حیوانی و ابتلا به سرطان پروستات ارتباط مستقیم داره. در این تحقیقات ثابت شد که تغییر سطح معمول 40% کالری چربی به 30% کالری باعث کاهش سطح هورمون‌های آندروژن و استروژن در مردان میشه. برای کاهش سطح چربی گوشت‌های کم چرب مانند مرغ بدون پوست و گوشت‌های ماهی رو بیشتر مصرف بکنید. همینطور نوع گوشت مرغ در رژیم غذایی بسیار مهمه. جوجه‌های پرورشی در کارخانه‌های آغشته به هورمون‌ها، آنتیبیوتیک‌ها و استروئیدها بر رشد حیوان و مواد گوشت اونها تأثیر میذارن. هنگامی که پرندگان غذاهایی را میخورند برای هضم تکامل نیافتند، هضم مواد در بافت DNA سمی ایجاد میکنه. زیرا بافت‌ها تا 200 تا 300% اندازه طبیعی خودشون رشد میکنن. مرغ حاوی آمین‌های هتروسیلیکیک که نشان داده شده است که باعث ایجاد سرطان پروستات در موش‌ها میشود، به همین دلیل به پروستات انسان هم صدمه خواهد زد. همینطور استفاده از لبنیات هست. همینطور چربی‌های اشباع شده در بیشتر لبنیات سلامت پروستات رو با مشکلی رژیم کم چرب رو که برای سلامت پروستات بهترینه تضعیف میکنه. بنابراین به جای مصرف لبنیات کلسیم خود را میتونید از ماهی، سبزیجات و بادام دریافت کنید. همینطور میتونید به جای استفاده از لبنیات از جایگزین‌هایی مانند سویا استفاده کنید که دارای چربی‌های سالم گیاهیه. همینطور گزینه‌های میان وعده‌های سالم شامل ذرت بوداده، میوه و آجیل‌های خام و بدون نمک میباشد. و در پایان باید گفت که غذاهایی که حاوی ترکیبات ضروری هستند ممکنه به حفظ سلامت پروستات و کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات کمک بکنند. با این حال محققان باید مطالعات بیشتری را انجام دهند تا دقیقاً بدانند رژیم غذایی چگونه بر سلامت پروستات تأثیر میذاره. و این ایده خوبی است که قبل از ایجاد تغییرات در رژیم غذایی با ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی خود و دکتر خود مشورت کنید، به خصوص اگه در حال دریافت درمان برای سرطان پروستات هستید. این به این دلیله که برخی غذاها ممکنه با داروها و درمانهای مختلف تداخل داشته باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور خوشحال میشیم که نظرات و تجربیات خودتون رو در قسمت کامنت بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.